یک صحابه آمد و گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، همسایه من درخت خرما دارد و چند شاخه آن در خانه من هستند. وقتی که در آنها میوه میپزد، پس از پختن در خانه من میافتند. فرزندان من میگیرند آنها را و میخورند. ما غریب هستیم. همسایه ام در حال می آید و از دهان فرزندان من میگیرد میوه را. به همسایه ام بگو که با فرزندانم این طور معامله نکند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آن را فریاد کرد. او منافق بود و او گفت: با همراه من یک سودا میکنی؟ او گفت: چی سودا؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: این درخت خرما را به من بده، در بدله این من در جنت برای تو خرما میدهم. این شخص گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، این درخت را فرزندان من بسیار دوست می دارند. اگر درخت دیگری می شد راضی می شدم. این را نمی توانم، ببخش. گفت و برفت. در همین مجلس یک صحابه نشسته بود به نام ابوالدحداح. گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، اگر من همون درخت را گرفته دهم برای من در جنت می دهی؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: بله، تو بگیر به من بده، من برای تو می دهم در جنت. ابوالدحداح رضی الله عنه در حال از قفای این شخص رفت و گفت: ای برادر، چند می فروشی درخت خرمایت را؟ این شخص گفت: برو از اینجا، من به رسول الله ندادم، به تو چی طور می دهم؟ ابوالدحداح گفت: هر قیمتی که از دهانت می براید بگو، چند می گیری؟ این شخص به خاطر جانش را خلاص کردن از این گفت: همه باغت را بده، درخت خرما را بگیر. در باغ 700 تا درخت خرما است. ابوالدحداح گفت: راست میگویی؟ از قولت نمیگردی؟ این شخص گفت: چی من دیوانه هستم از قولم میگردم؟ من صاحب باغی 700 تا درخت خرما میشوم. ابوالدحداح گفت: تمام، درخت از من، باغ از تو. از خوشحالی دوان دوان به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شد. گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، من درخت خرما را سودا کردم با اون شخص. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: چه طور سودا کردی؟ گفت: همه باغم را دادم، درخت خرما را گرفتم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: این طور باشد، سودای من هم با تو دیگر شد. کم من عدق رداح و دار فیا لأبی الدحداح فی الجنه. ای دوست من با چشمانم دیده ایستاده ام که الله جل جلاله برای تو در جنت یک خانه نه بلکه قصرها بنا کرد، یک باغ نه بلکه باغها تیار کرد. برادران عزیز، این است نشانه ایمانداری و این است نشانه محبت. الله مهربان در این ماه مبارک همه گناهان ما و شما را ببخشد و داخل جنت گرداند بدون حساب. سخنان خوب را برای دیگران رسانیدن این خود صدقه جاریه است. این نوار را نشر کنید و در ثواب شریک شوید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.